تو این ویدیو میخوایم راجع به ارتباط مودباس بین اینورتر ADT و PLC 14SSU دلتا از طریق شبکه 485 با هم صحبت کنیم و نکات خیلی مهمی برای اینکه داده های ما درست به دستمون برسه رو براتون ارائه بدیم. با ما همراه باشید. تو ویدیوهای قبل راجع به پیکربندی شبکه 485 هم توی PLC دلتا و هم توی اینورتر ADT باهاتون صحبت کردم و مراحل تنظیم هر دو رو براتون توضیح دادم. اگر که میخواید مراجعه کنید به ویدیوهای قبلی تا حضور ذهن داشته باشید. اینجا یه تایمری گذاشتیم که هر 4 ثانیه یه بار صفر میشه و دوباره میشماره و توسط این دستوراتی که گذاشتیم و مقایسه کردیم این سه تا رجیستر M1 M2 M3 روشن میشه. خب اگه خاطرتون باشه توی برنامه قبل گفتیم که برای رایت کردن این دستورات رو می‌نویسیم و برای رید کردن یا خوندن رجیسترها از اینورتر ADT یا هر دستگاه دیگه‌ای هم با همین دستورات میتونیم این کار رو انجام بدیم. خب این کد 6 اینجا بود جهت رایت کردن در آدرس اینورتر ADT و این هم شماره آدرس نامبر یا همون استیشن نامبر اینورتر هستش. اگر که اینجا مطالبی براتون مبهم هست لطفا مراجعه کنید به ویدیوهای قبلی و اونجا کامل اینا رو براتون توضیح دادم و نکات مهمی رو توی رایت کردن و نحوه این کار رو براتون توضیح دادم. ببینید ما اینجا یه M3 داریم که به صورت سیکلی روشن و خاموش میشه و اینجا سند M1122 رو برامون ارسال میکنه، یعنی درخواست میده به درایو و اینجا هم دستور مدرید رایت رو نوشتیم. خب اگر من دستور رو براتون توضیح بدم اینجوریه که عدد اول میشه استیشن نامبر، عدد دوم میشه فانکشن کد که اینجا 3 رو هر دوتا دیوایس پشتیبانی میکنن و این برای خوندن اطلاعات از اینورتر ADT هستش، یعنی ما میخوایم توسط PLC که مستر هست اطلاعات رو بخونیم. خب برای اینکه این آدرس رو بخونیم 3844 در دسیمال و F03 در هگزادسیمال هر کدوم رو بخوایم اینجا وارد بکنیم فرقی نمیکنه. ما چی رو میخونیم؟ ما فرکانس خروجی درایو رو اینجا میتونیم بخونیم. خب حالا شروع میکنیم به خوندن این فرکانس تنظیمی بدم به اینورتر که توسط گراف این رایت بکنه. مثلا این عدد همونطوری که میبینید اینجا این فرکانس در اینورتر رایت شد و داره میخونه. الان اینجا هنوز صفر هستش و ما اگر که این رو به مود ران ببریم توسط یک که در 197 میریزیم میبینیم که اینجا فرکانس خروجی درایو رو برای ما میخونه. الان 2235 یه مقداری که بود که در حال شتابگیری بود، هنوز درایو به صورت خودش نرسیده بود و این عدد هم 4558 سرعتی که الان داره با این سرعت کار میکنه درایو. دوستان توجه داشته باشید این کندی رفرش شدن این سرعت به خاطر اینه که ما یه تایمر 4 ثانیه‌ای گذاشتیم و تا بخواد M3 هر بار روشن بشه حداقل 4 ثانیه طول میکشه تا شاید هم کمتر 3.5 ثانیه طول میکشه که باز این روشن بشه. به خاطر همین ما هر تقریبا 3 ثانیه یه بار این رو رفرش میکنیم و عدد جدید برامون میاد. اگر که بخوام توضیح بیشتری بدم ما اینجا D700 رو گذاشتیم برای اینکه بگیم چند تا بیت رو ما لازم داریم. خب این نکته هم مهمه که بهتون بگم ما دیتایی که می‌خونیم از طریق این دستور به صورت اتوماتیک وار به دسیمال تبدیل میشه و در رجیسترهای 1296 به بعد تا 1311 برامون این کار رو انجام میده. حالا چون ما اینجا یه دیتا داریم و اینو برامون خونده و انجام داده. اگر که ما بخوایم سرعت رفرشمون زیاد بشه مجبوریم که این ثانیه رو کم بکنیم که این کار اطلاعات رو آپدیت بکنن، ولی یه مشکلی هم داره، ممکنه که دیتا ها اگر که مسافتمون یه مقداری از درایو دور باشه این دیتا ها هم قاطی بشه و عددهای نامفهومی رو برامون
ارسال بکنه. خب به یه نمونه دستور دیگه میریم و اینجا دیتاهای دیگه رو میخونیم. خب دوستان بریم یه رشته پارامترهای دیگه رو از درایو بخونیم. خب همون جوری که میبینید ما میخوایم این آدرس ها رو بخونیم و آدرس از F46 شروع میشه و ما تو این دستور از برنامه میایم این رو به صورت کد هگز وارد میکنیم HF46. خب و اینجا گفتیم که ما تا هم 8 تا رجیستر پشت سر همو میخوایم بخونیم. ما اگر بخوایم از این آدرس ها استفاده کنیم برای وارد کردن در قسمت آدرس اینورتر یا دیوایس دیگه‌ای، باید یه دونه ازش کم کنیم. یعنی الان این عدد رو اگر ما در مبنای 10 ببریم میشه 3910، ولی اینجا آدرس رو 3911 نوشته و بنابراین تو خیلی از دستگاه به همین شکله. اگر ما بخوایم این آدرس رو به صورت 10 وارد کنیم باید یه دونه ازش کم کنیم و در اینجا وارد کنیم. خب حالا ببینیم که چه عددهایی رو برای ما خونده. قسمت اول میگه که جمع ران تایمی که بوده شده 9132 ساعت، تایمش هم به ساعته. بعد دیسی لینکش 553 ولته که خب این خیلی کمک بزرگی میتونه برای ما باشه توی اینکه موقعی که بخوایم رفع ایراد کنیم یا هشدار به ما بده، یا در مواقعی که فاز ممکنه که پایین و بالا رفته باشه مقدار ولتاژش، این میتونه به ما کمک کنه. قسمت بعدی ماکسیموم دمایی که هیت سینک داشته و اینجا به ما 27 نشون میده. این هم باز میتونه تو مواقع یه برنامه بنویسیم بگیم اگر که دما از یه حدودی مثلا 60 درجه بالاتر اومد، معنیش اینه که دمای ما خیلی بالا رفته و ارور بده یا یه آژیری به ما بزنه که ما حواسمون باشه درایو اینجا نسوزه. اینم که افکتیو کارنته که ما اینجا الان نداریم، صفره، چون موتوری به درایومون وصل نکردیم. قسمت بعدی جمع ساعت هایی که کولینگ فن روشن بوده که باز میشه 8180 ساعت. خب همینجوری که میبینید این عدد از این عدد کمتره، به خاطر اینکه بعضی موقع درایو روشن بوده ولی چون در حالت استاپ بوده دیگه فنش کار نکرده. و قسمت بعدی که برای ما خونده 11388، این تعداد دفعاتی که ما استارتاپ کردیم و درایو روشن بوده. خب پارامترهای دیگه ای هم هست که حالا فعلا ما ازش استفاده نمی کنیم و تا همینجا فکر میکنم برای خوندن عدد کافی باشه. خب همراهان عزیز، امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه. ما رو در ساختن کلیپ‌های با کیفیت‌تر و مفهومی‌تر یاری بکنید با نظرات و کامنت هایی که دارید و کانال ما رو هم سابسکرایب کنید که ویدیوهای بعدی ما به دست شما برسه. خدا نگهدار شما.